لطفا بدم. این مراچ نه، این روسی است. آره. من روسی میفهم. दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। मैं जब वो बाउंड्री क्रॉस करके आया तो अभी पहली बार यहाँ पर रुका हूँ और बिल्कुल मशहद के नज़दीक और 1.5 घंटा 1.5 घंटा हो गया है। होटल पे मैंने नेविगेशन फिक्स किया है तो इंशाल्लाह यहाँ पे कुछ दुकानें हैं ये और बेचते हैं खाने पीने की चीज़ें तकरीबन। तो थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ तो अभी हम निकलेंगे, फिर आगे का प्लान बनाएंगे इंशाल्लाह। سلام آقا، خوبی؟ شاکری. عکس میگیری؟ چیز بدارم مثلا مشهد برو موتورو اگه خسته ای. نه من چیز از مشهد میرم. الان خود کجا بری؟ من مشهد میرم. میخوام بدارم ماشین برام اگه خسته ای. نه جور باش. اگر نه انت زنده باشی. اگر من کرا بگیرم تا بازارگان تا سرحد ترکیه، اگر از مشهد بگیریم اینی موتور رو ببره تا بازارگان چند پول خواهد گرفت؟ توربجون برش نکردی؟ از توربجون برش نوردی؟ نه من تو چکر میرم هر جا که مانده شدم میگم. از افغانستان میاد؟ من از نروژ آمدم. خب نه الان مو بردی توربجون، از توربجون راحت‌تر اونجا گرون می‌بره. این پروانه من پیش میرم سر بره خانه استراحت کن. خب جور باشی. برو مشهد کارو انجام و تریلی ما چپ کرده. خب برو بیمه آسیا کاراشو بکنم بیام با ماشینا بفرستم. زنده باشی. سلام بگی فامیل. خب بعدم بخیر گوشی بده از مشهد کاراتو بکنم برو. جور باشی. من میرم تو آهسته. مشکل افغانستان بود، پاکستان زیاد بود. الان باید بری کجا؟ حالا میرم مشهد با دور بزنی. باز میرم تهران، از تبریز، بازرگان، ترکیه، یونان، سربیا، با سوئیس میرم، از سوئیس جرمنی باز میرم پس. جور باشی. سلام بگو.
दोस्तों ये है मेरा होटल और उधर पार्किंग है उसकी। गैस में होटल पहुंच गया हूं और ये होटल का रिसेप्शन है यहाँ पे। शुक्र मछली से दर पानी आ गया। A few moments later. तो भाई ये है वो होटल जिसमें मैं कल से ठहरा हूँ। अभी जाके कुछ पीने के लिए कुछ ले लेते हैं क्योंकि रेस्टोरेंट जो होते हैं 7 बजे खुलते हैं। तो मेरे कमरे में कुछ भी नहीं है, सिर्फ पानी। खुदा करे कि मैं कल पूरी का पूरा सफ़र जो है ना ये तय करूं, क्योंकि कोई 1000 किलोमीटर यहाँ से ये रोड बहुत तेज चलती है। روشنوس از اینها اناناسش نیه؟ چرا رانیه ولی برندش رانیه سانینس نیست. سنی ما دیدم یک دو تا این دو تا شد. دو تا بدم؟ این مروچنه این روسیست. آره. من روسی میفهم. اه من جهانگرد هستم، از نروژ اومده. به سلامتی. فارسی خوب صحبت میکنی. الان ایران اومدین؟ تیر شدم ترانزیت. پاکستان رفته بودم، باز افغانستان، باز اینی شد. نه من همراه موتور اومدم. با موتور اینا. موتور. این چند شد؟ قابلتون این یک تا. چون صبح میرم باز میمانم.